گسترش ساحات تحت اداره طالبان در افغانستان، سیگر یا بازرس ویژه آمریکا برای افغانستان در تازه ترین گزارشش گفته است که در 6 ماه گذشته حاکمیت طالبان از 11% به 13% افزایش یافته است و 3,700,000 شهروند افغان در ساحات زیر اداره یا نفوذ طالبان زندگی می کند. بر اساس این گزارش در این مدت 22% حملات خودی نیروهای امنیتی نیز افزایش یافته است. در این گزارش سیگر آمده است تا ماه اگست 2017 میلادی 13 ولسوالی افغانستان تحت کنترل مستقیم طالبان و 41 ولسوالی دیگر تحت نفوذ شورشیان قرار داشته است که در این میان 9 ولسوالی طی 6 ماه گذشته به کنترل یا ساحات تحت نفوذ طالبان اضافه شده است. حکومت افغانستان این گزارش را رد کرده و تأکید کرده است که طالبان به هیچ ولسوالی افغانستان حاکمیت دائمی ندارد. اما واقعا چگونه طالبان موفق به گسترش ساحات تحت حاکمیتشان شدند؟ سلام، به برنامه خط کابل خوش آمدید. من رازقیار هستم و مهمانان شریک در بحث با من آقایان اسدالله ندیم، آگاه مسائل نظامی، و آقای غلام فاروق مجرو، عضو مجلس نمایندگان. مهمانان عزیز خیلی خوش آمدین. آقای مجرو، میخوایم بحث را با شما آغاز بکنم. حالا حاکمیت طالبان نسبت به 6 ماه گذشته 2% افزایش یافته، یعنی از 11% آمده به 13%. واقعا فکر میکنین چگونه طالبان موفق میشن که ساحات تحت کنترل نفوذ و حاکمیتشان را گسترش بتن؟ به نام خداوند بزرگ و با عرض سلام خدمت شما و همکاران و محترم شما، سلام باشه. بینندگان نهایت گرامی و همچنان دوست عزیز جناب ندیم صاحب، در این گزارش آمده که سایه کنترل و نفوذ طالب‌ها در افغانستان گسترش پیدا کرده و در بخش از گزارش هم آمده که 22% عملیات های خودی افغان ها هم بیشتر شده. این بدین معنا هست که با وصف یک عملیات های خودی در افغانستان زیادتر شده، یک جنگ بسیار تمام عیار و بزرگ در افغانستان راه افتاده تا ای که با وصف تمام عملیات ها و تلاش های حکومت سایه نفوذ دشمن گسترش پیدا کرده. خب شک نیست که گزارش اینها برای مسئولین حکومتی و مسئولین کنگرس و سنای امریکا تهیه میشه و پیرامون گزارش تحقیق و بررسی صورت میگیره و تصامیم که اونها لازم ببینن باز اتخاذ خواهند کرد. اما یک مطلب نادیده نگیریم که خب شک نیست که در گزارش های قبلی سیگر که در رابطه با فساد یا کدام موارد دیگه که بر افغان ها مربوط می شد، بیشتر برمیگشت به چگونگی حکومت داری در افغانستان. اما بحث امنیت بخش بزرگ از این برمیگرده به چگونگی همکاری نیروهای جامعه بین المللی به خصوص ایالات متحده آمریکا در افغانستان. گزارش سیگر بیشتر برمیگرده به خود آمریکایی ها، اونهایی که استراتژی جدید خود اعلام کردن. خب طبیعتاً با اعلام استراتژی جدید یک سلسله حساسیت ها در سطح منطقه در برابر افغانستان و حضور نیروهای آمریکایی و افغانستان با وجود آمد و این حساسیت ها و ائتلاف های منطقه‌ای که با وجود آمد طبیعتاً که باعث گسترش جنگ در افغانستان میشه. این آمریکایی ها هستند که وقتی میبینن حضور دشمن در افغانستان زیادتر میشه و سایه نفوذ اونها بیشتر، اونها باید تصامیم جدیتر برای همکاری بیشتر با حکومت افغانستان بگیرن. اونها آقای مجرو، در مورد این گزارش واقعا فکر میکنید چقدر این گزارش واقعی بینانه تهیه شده؟ حالا در مورد این که حضور آمریکایی اینها بعداً بحث خواهیم کرد، واقعا فکر میکنید چیزی را که سیگر در این گزارش گفته واقعیت جنگ در افغانستان همین گونه است؟ واقعا همین گونه ولسوالی ها را طالبان حاکمیت دارن و نفوذ دارن؟ در اینکه جنگ در افغانستان هست شک نیست. بله، جنگ های خونین در بسیاری از ولایات افغانستان همین فعلا روان هست و سرعت جنگ هم بیشتر شده میره. بله، و یک در 41 ولسوالی در افغانستان گفته است طالبان نفوذ دارن، در این شک وجود نداره، حتما وجود دارن. حالا واقعا همین گونه همین قدر است یا بیشتر از این هم نفوذ دارن؟ اما اینکه طالب ها میگن که سیگر گفته که تعداد از ولسوالی ها به طور مطلق به دست طالب ها است، من شخصا نمیتونم که قطعا قبول بکنم. ولی خب طبیعتا طالب ها در بخش های افغانستان حضور دارن و هیچ کس نمیتونه که اون حضور
نادیده بگیره. یعنی در این گزارش هم نادیده گرفته شده در بعض مناطق حضور طالبا؟ بسیار کم است، صرف در مناطق مرکزی افغانستان و بعض از ولایات مثل پنشیر و بخشای از هرات و بعد از این مناطق احتمال این میره که اصلا وجود نداشته باشه، یا مزار و یا بعضی ولایات. ولی روی هم رفته ما میبینیم که در اکثر مناطق افغانستان خب یا کم یا بیش حضور دارن و این یک واقعیت است. و اگر سیگر یا حکومت افغانستان یا مقامات آمریکایی هر کدام اینها این نادیده بگیرند، به معنی از این که خود را بازی میدن. و حکومت افغانستان در این رابطه باید با مقامات آمریکایی صحبت بکنه و اونها مکلفیت دارن در برابر افغانستان. تشکر. که از جغرافی های سیاسی افغانستان در برابر تمام تهدیدات دفاع بکنه. سپاسگزارم آقای ندیم. حالا واقعا علت پیروزی طالبان چی است؟ پس از اینکه حکومت وحدت ملی روی کار میشه، با گذشت هر روز طالبان قدرتمندتر میشن، حملات بسیار بزرگ راه اندازی میکنن، ولایت ها را تصرف میکنن و حالا هم شما شاهد آخرین گزارش هستین که پس از اینکه نظام طالبان سقوط میکنه، به بیشترین خاک افغانستان حالا است که واقعا این گروه نفوذ داره. علت در چی است؟ ضعف مدیریتی، فساد یا بی‌توجهی مقامات به جنگ افغانستان؟ تشکر خدمت جناب شما و جناب وکسب مجرو و بیننده عزیز برنامه خط کابل. سلام عرض میکنم. سلام باش. اولا در خدمت سوال جواب سوال شما که علت پیروزی طالبا یا برتری طالبا، گسترش قلمرو طالبا در چیست؟ به طور کوتاه میگم عمدترین علت پیشروی طالبا ضعف و کمکاری دولت است، فساد در دولت است، بسیار زیاد معایب نواقصی که در اداره دولتی وجود داره، دوست نه در خود طالبا که منش یک قوت اینا برتری داشته. یعنی طالبا قدرتمندتر نشدن، ما هستیم که ضعیف شده. بله، این ضعف دولت است که برای اونا زمینه را فراهم میسازه که اونا برتری داشته باشند. اما در مورد سیگار باید بگویم، مسی سیگار یا سرمفتیت مرکزی اداره امریکا در امور افغانستان، در امور بازسازی افغانستان، یک اداره فوق العاده کاری است در رأس آقای جان سپکو، یک شخص مسئول است، آدم پرکار است، بسیار زحمت میکشه، گزارش هایش در سی ماه در کنگرس تهیه میکنه، بسیار دقیق است، مسئولانه است. و متاسفانه دولت افغانستان باید در این مورد توجه داشته باشه، یا اینکه عین اداره ای را موازی با سیگار ایجاد کنه، یا طوری مکانیزم را در سیستم دولتی بیاره که گزارش سیگار را، چون اونا زیاد زحمت میکشن، کار میکنن، متخصصین بسیار فوق العاده ورزیده هستند، مو به مو بررسی کنه و در امر رسیدگی به نواقصی که. اما در این گزارش هم آقای ندیم ظاهرا دیده میشه که کوتاهی های وجود داره. مثلا اینها گفتن که طالبان در 41 ولسوالی نفوذ دارن، اما شما شاهد هستین که هیچ نقطه افغانستان نیست به جز یکی دو ولایت که طالبان اونجا نفوذ نداشته باشن و نتونن حملات انجام بدن. این گزارش بسیار مسلکی تهیه شده. گفته که طالبان در 41 ولسوالی حضور فعال داره. در دیگه ولسوالی هم حضورشان است، در 41 ولسوالی حضور فعال داره. اما من منیش یک تحلیلگر نظامی برتون قطعا میگم طالبا قدرت زیاد دارن که در ظرف یک هفته 41 ولسوالی را کنترل شه بدش بیارن. علت از اینکه چرا طالبا به این اقدام نمی کنن، یک دلیل است اویی که این ولسوالی ها عمدتا شعبات بانکی وجود نداره، معاش به طور نقد اجرا میشه، طالبا در بودجه و معاش معارف در دیگه معاش ادارات دولتی سهم دارن، سهم خود میگیرن، از او خاطر نمیخواهند که این مراکز ولسوالی ها را تحت کنترل بیارن و اینا توانایی از زیر متاسفانه دارن که این ولسوالی ها را تحت کنترل بگیرن. ولی گزارش های سیگار بسیار زیاد کاری است، بسیار زیاد به دقت کار شده، چون اونجا آدم های مسلکی کار میکنن. اما به نظر من، مثلا من یک کسی که ژورنالیسم تخصصی را در اتحاد شوروی خواندیم، از دید ما در شرایط گردی شوروی بود یا مثلا در هند است یا ترکیه است، به علنی سازی این گزارش ها در جامعه مثل افغانستان هیچ کاری را دوا کرده نمیتونه، چون که این گزارش ها بسیار دقیق است و زحمت کشیده شده، باید به خاطر رفع نواقصی که در این گزارش ها اشاره میشه تلاش شوه از طریق مجاری دولتی، نه اینکه این رسانه ای شوه. رسانه ای ساختن از این گزارش ها مثلا عمدتا سیاستمدارای پاکستانی، مطبوعات پاکستان از با استفاده از موارد این گزارش ها علیه دولت افغانستان، علیه نظام افغانستان تبلیغات ادامه میدن. سپاسگزارم آقای مجرو. حالا
آمریکایی ها بسیار به افتخار میان میگن که حضور طالبا در اینجا گسترش پیدا کرده. حالا پس از این که آمریکایی ها آمدن رژیم طالبا را شکست دادن، در این گزارش گفته شده که پس از او برای نخستین بار طالبا موفق شدن که یک چنین ساحه‌ای را تحت حاکمیتشان داشته باشند و به این قدر ولسوالی ها نفوذ داشته باشند. حالا آقای ندیم میگن اگر طالبا واقعا بخوان این 41 ولسوالی را مکمل میتونن تحت حاکمیتشان بیارن. فکر نمیکنین که این گزارش حضور آمریکا را هم در افغانستان تحت پرسش قرار میتاد؟ چرا در حضور اینها طالبان میتونن موفق شوند که به این حد پیشرفت بکنن؟ یک مطلب متعجب باشن که مسئولین ایالات متحده آمریکا یا سایر کشورهایی که در افغانستان حضور دارن یا حضور ندارن، اینا همیشه مسئولانه صحبت میکنن. بله، مثل افغانستان نیست که یک نفر بیاد صفحه تلویزیون بشینه یک مسئول و بار در دو پاره به یک کش بکنه و اگه این می کار قطعا چنین چیزی نشده، در صورتی که واقعا هم باش که شده. بله، و اونا بر مردم خود پاسخگو هستند. مردم از اونا پرسان میکنه، اونا دروغ گفته نمیتونن بر مردم خود. اونا از اون چی که در افغانستان میگذره باید بر مردم خود بگوین. اونا در واقع حرف بر ما نمیگن، اونا بر مردم خود میگن چنین چیزی به افغانستان وجود داره. کشوری که شما در اینجا مثلا همکاری میکنین، همراهی میکنین، پول میدین، امکانات میدین، این واقعیت های عینیه. این نمیتونه دروغ بگه برای مردم خود. بله، حالا ظاهرا وظیفه ما هم جلوگیری از این وضعیت است در اینجا. من میخواستم بیام به پاسخ سوال شما. بله، بفرمایید. اینها در برابر افغانستان مکلفیت هایی که داشتن تا هنوز انجام ندادن. به طور مثال تجهیز و تسلی و تعلیم و تربیه نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان یکی از مکلفیت های اینها بود که به شکل درست انجام ندادن. و حال که استراتژی جدید از اینا اعلام شده، باید اینا اکتیوتر و فعالتر میشدن در برابر تمام تهدیداتی که متوجه افغانستان هست. برخی از این گزارش برمیگرده مسئولیت به خود اونها و برخی هم قسمی که جناب آقای ندیم گفتن برمیگرده بر ما. شما سه شب قبل وقت گزارش ها را از طریق رسانه ها دیدیم، من که سرباز که در خط مقدم جبهه قرار داره نان و آب میخوره. شما توقع ایر نداشته باشین که سایه دشمن گسترش پیدا نکنه. من امروز در پارلمان افغانستان پیرامون همین مسئله درست بحث داشتم و از وزیر داخل افغانستان که در بخشای گذشتهش که کار کرده بگران از لحاظ مدیریتی یک مدیر خوب بوده. بله، و از او خواستم که هرچی عاجلتر تمام کسانی که ممنونت اینها در قسمت سربازها و کسانی که دفاع میکنه از افغانستان بیتوجهی کردن، نان به اینا نرساندن، سلاح و تجهیزات نرساندن و باعث شده که بخش یا نقاط از افغانستان سقوط بکنه و سایه دشمن گسترش پیدا بکنه، اینا را داخل نیروهای پلیس و اردو باید بکشن. سپاسگزارم. و اینا را و این جو مدیریت بکنه و ما انشالله آرزو دارم که چنین چیزی تحقق پیدا بکنه. و یکی از جمله چیزهایی که عواملی که باعث شده که دشمن بیشتر نفوذ از گسترش پیدا کنه قطعا چنین مسئله هست. سپاسگزارم. و اگر حکومت افغانستان به این موزل رسیدگی بکنه و افراد فاسد از درون نظام بیرون بکنه و برای سرباز و افسری که در خط مقدم جنگ می جنگه به او رسیدگی بکنه، قطعا این معادله تغییر خواهد کرد. ممنونتان. ادامه خط کابل را پس از میان برنامه کوتاه دنبال کنید. با ادامه برنامه خوش آمدین. آقای ندیم، حالا این گزارش درست پس از اعلام راهبرد جدید آمریکا در مورد جنگ افغانستان به نشر میرسه. واقعا پس از اعلام راهبرد آمریکا، حملات هوایی نیروهای آمریکایی بالای شورشیان شدت گرفته و زیاد شده. چرا پس از این هم طالبان میتونن که مناطق را بیشتر تصرف بکنن و بتونن حتی علیه حملات آمریکایی ها هم استادگی بکنن؟ واقعا فکر نمیکنید که تا این جای کار را استراتژی جدید آمریکا هم کارا نبوده؟ بعد از اعلام استراتژی جدید آقای ترامپ در مورد افغانستان، زیادتر استراتژی متمرکز و حل نظامی قضیه است، یک تحرک، یک چرخش در وضع نظامی افغانستان، در وضع امنیتی افغانستان نیامده. و دلیل عمدهش من فکر میکنم یک طرف
موجگیری امریکایی ها تکتیک از اونا تکتیک که نظامی از اونا در مورد افغانستان میسنجن کارایی نداره و از طرف دیگه اطالت جانب افغانیست امریکایی ها جانب امریکایی جنرالای امریکایی نظر به رشته تحصیلشان و خصوصیت اردوی ایالات متحده امریکا بسیار زیاد پافشاری میکنند و اتکا میکنند با استفاده از تکنولوژی پیشرفته بمباردمان هوایی حتی یک مارشال ناتو که مارشال ایتالیایی بود تیوری را پیشکش کرد که در جنگ ها بعد از این هیچ اصلا قوی زمینی کاربرد نداشته باشه تنها با استفاده از نیروی هوایی میتوان این مسئله جنگ ها را سرنوشت جنگ ها را حل و فصل کرد تکتیک امریکایی ها هم چی در عراق مثلا اینا حضور نظامی داشتن در افغانستان آمدن در لیبی عملیات کردن در سوریه عملیات میکنن زیاد متکی به قوای هوایی است اما در افغانستان چون اینا حضور دائمی نظامی دارن و وزیر خارجه ایالات متحده امریکا صراحتا گفت که تا زمانی که در افغانستان صلح تامین نشه ما افغانستان را ترک نمی کنیم بنابراین استراتژی امریکا در افغانستان دراز مدت است اما تکتیکشان مطابق استراتژیشان نیست تکتیکشان را باید عوض کنند چرا به این مسئله تا هنوز متوجه نشدن؟ حالا اینجا حضور دارن امریکایی ها طالبا میتونه که مناطق بیشتر را تصرف بکنن علت را هم شما اشاره کردین که به چه دلیلی واقعا چرا تغییر نمیارن در روی کرد جنگیشان البته امریکایی ها قدرت بزرگ است نظر مرا من از یک تحلیلگر نظامی افغان قطعا مورد توجه قرار نمیتن و این ضعفشان است مورد افغانستان تکتیک از اینا متکی بودن به استفاده تنها از تکنولوژی پیشرفته کار حل نمیکنه ما بارها در مجالس که اونجا مسائل نظامی مطرح میشه بحث کردیم که در افغانستان یکان تکتیک کارآمد داره مراجعه به تکتیک کلاسیک است تکتیک کلاسیک یعنی چی یعنی یک قلمرو یک جغرافیای مشخص اونجا تعیین میشه بر روی ازو در خریطه کار میشه عملیات نظامی در پالوی عملیات نظامی تمام ادارات ملکی که در قلمرو است وظیفه اسپرده میشه برشان هماهنگ سازی میشه با ادارات ملکی بعد در صورتی که عملیات نظامی به پایان برسه و با توجه به قدرت نظامی کردوی افغان و قوای هوایی ناتو در افغانستان داره هر عملیاتی که پلان گذاری میشه پایانش موفقیت‌آمیز است در صورتی که دقیق سنجیده شود در صورتی که بعد از اینکه عملیات پایان یافت باید ادارات ملکی پلان و برنامه خود عملی کنند در صورتی که اینا پلان و برنامه ایشان در سایه خود مثلا در سایه توسعه انکشاف معارف ترانسپورت سرکسازی اینا عملی کنند مردم از دولت راضی میشن دیگه زمینه برای رشد طالبان نمیمونه متاسفانه اینو به اینو تاکتیک از دید از اینا در حقیقت تاریخ تیر شده است یا شده به موزیم هاست سپاسگزارم آقای مجروح حالا تا این جای کار را تنها امریکایی ها مورد انتقاد قرار گرفتن ولی واقعا فکر نمی کنید که ضعف مقامات حکومتی افغانستان هم باعث این شده که طالبا بتانن پیشروی بکنن شما بارها گزارش های را شنیدین که هنوز هم نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان در حالت دفاعی قرار دارن فکر نمی کنید تا زمانی که این وضعیت تغییر نکنه و نیروهای امنیتی در حالت تهاجمی قرار نگیرن ما وضعیت خوبی را نخواهیم دید در افغانستان ما در گذشته هم عرض کردم که این مسئله برمیگرده هم مسئولیتش به امریکایی ها و به حکومت افغانستان حکومت افغانستان هم باید در راهبرد جنگی خود تغییرات درست و اساسی بیاره هر روز شما میبینید که دشمن تاکتیک عوض میکنه هر سال ما با یک تکتیک های جدید دشمن روبرو میشیم پس معلوم است که پشت سر از یک استخبارات بسیار کلان که میتونه مدیریت بکنه طالب و میتونه برای خط بده و جهت بده که چه قسم از چه تکتیک های برای تضعیف حکومت کار بکنه و ما هم باید تغییرات به وجود بیاریم که بتونیم پاسخگوی اینمو حملات های دشمن باشیم شکی نیست که دیوارهای دفاعی همیشه شکننده بوده و همیشه شکسته ولی خوب است که حکومت افغانستان اکتیفتر و فعالتر شود و اکتیفی حکومت بیشتر برمیگرده به همو عدم یک استراتژی جدید مدون معقول و حساب شده برای پیشبرد جنگ در افغانستان و گسترش سایه نفوذ حکومت در افغانستان که متاسفانه ما طی سالهای گذشته یعنی مو خط دفاعی که قبلا داشتیم اما خط دفاعی خود را ما کوشش کردیم حفظ کنیم
و نیروهای ما در اکثر نقاط افغانستان همیشه کوشش کرده که وقتی دشمن حمله بکنه ای به مقابله و بر دفاع بر بخیده که برای حکومت افغانستان واقعا صدمه زیاد رسانده. حکومت خوب است که اکتیفتر شود و پلان های جدید و منظم برای دفع حملات دشمن و برای گسترش سایه نفوذ حکومت پیش رو داشته. ممنونتون آقای ندیم. میخوایم شما هم خیلی کوتاه اشاره بکنین. حالا آقای مجروح میگن که تنها خط دفاعی نمیتونه که پیروزی را به بار داشته باشه. واقعا چرا حکومت افغانستان در این استراتژی تغییر نمیاره؟ راه حل عملی چی است؟ خیلی کوتاه بفرمایید فرصت. ما میخوایم در مورد دفاع مدافع بگوییم. از دید نظامی ها مدافع دفاع بدترین حالت است. سرباز خسخسه میسازه، تنبل میسازه، ناکارآمد میسازه و یک اصطلاح دیگه ای در نظامی وجود دارد، دفاع مدافع فعال. باید همیشه نظامی افغانستان اگر دفاع میکنه در تاکتیک مدافع فعال توجه داشته باشند. و در مورد جانب افغانی باید بگوییم که یک گروه تنبل در اصل ادارات دولتی بخصوص ادارات نظامی قرار داره. اینا فقط هرشنه و امریکایی هست. هیچ اینا مطابق مشخصات افغانستان، مطابق اراضی افغانستان پلان برنامه خود ندارند که امریکایی ها را یا جانب ناتو را قناعت بدن که باید شما مطابق شرایط و تقاضایی که در حالت افغانستان است باید پلانایشان همگون بسازند. همون متاسفانه اینا خیلی تنبل هستند، بلیگوی هستند. تشکر سپاسگزارم آقایان ندیم و مجروح از حضورتان در برنامه کنونی خط کابل و تشکر از همراهی شما همچنان. تا بعد، خدا نگهدار.